خود افتادم مهجور و غمناک. نسیمی دوست میابد دماغم، خیال گنج میبیند چراغم. شب را روشنی در من در افتاد، مگر با باز آبی زندگانی که رالی شیده دارد نهانی، زندگی دارد نهانی. بیگون رسیده آمد نگاهه که از هر گوشه خیزد خروشه. بگو ای دولتان رشک پری را که باز آور بمانک اختری را، مگر شیرین زیر افشان نوشه که از هر گوشه خیزد خروشه. یاری خود را زار کشتن، جوان مردی نباشد یار کشتن. خوشا بخته که آیین در برم تن، ما اینا بندی با نالی چنگ، و بشد کشته با افکنده باشم. از آن ترکیب تو زنده باشم. نکیسا را تو گوش انداز شاپور، چین نشه میزند بر زخمی ناسور. بس است این یاری خود را زار کشتن، جوان مردی نباشد یار کشتن. بگو این حرف شیرین یا کی از توست؟ جوان مردی نباشد یار کشتن، جوان مردی نباشد یار کشتن. کارم از تو با آن جانت که از صد جان
در خواب خون است. جدا گشتم ز تو رنجور و تنها، چمایی که جدا مانند دریا. مرا فرخ بود روی تو دیدن، مبارک باشد آوازت شنیدن. چرا دیگر ز چشمی من نهانی، بر آن چشمی زیادی زندگانی. مرا فرخ بود روی تو دیدن، مبارک باشد آوازت شنیدن. مرا فرخ بود روی تو دیدن، مبارک باشد آوازت شنیدن. دلم خاکی تو باد ای سروی چالاک، برافکن سایه چون سرو بر خاک. من آن باغم که میوش کس نچید است، درش پیدا کلیدش ناپدید است. بسا حیران منم کان روی گل رنگ، چرا شد شاد و چون شد باز دلتنگ. اگر بگرفت ناگه چهره ما، مشو غمگین مکش از سینت آه. برای آن که خود را تا به امروز به نامی نیک پرورد آن دل افروز، کنون ترسد که مطلق دستی شاه نهد خال خجالت بر رخ ما. بدان تا این زمین و آسمان هست، نیازم هیچ به کابین به دست. تو جمع آور بزرگانی جهان را، و کابین کردنم افروخ جان را. رود بر قصر من شیرین شیرین، و فرض موبدان با رسم و آیین.
دامانی مریم بود در سینه‌ام ارمانی مریم. تو ای خسرو چی کردی مادرم را؟ بخار و خس فکندی گوهرم را. قصاصش را بگیرم از تو اکنون کی گردد روحش از من شاد و ممنون. برداشت